سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این دمپایی مردونه رو ببافیم. اینا رو زیرهاش تو خونه بوده، یه بار استفاده شده. من از دوباره اینا رو اومدم شون دمپایی بافتم. در ضمن روی زیره ها من اومدم، روی کفی زیره ها اومدم کیف بلا استفاده داشتم، بریدم و با چسب آهن چسبوندم. شما میتونید همین کار انجام بدید. در ضمن با مکرمه تک سوزنه بافتم اینو، دور تا دورش رو با پانچ سوراخ کردم به فاصله 1 سانت و روی هر کدوم از سوراخ‌هایی که ایجاد کردم 2 تا پای کوتاه بافتم، دور تا دور بافتم. ببینید الان اینم همین کارو کردم، پایه‌هاشو زدم و سوراخش ایجاد کردم، پایه‌هاشم بافتم، چون کار خاصی قرار نبود انجام بدیم. توی آموزش قبلی هم یاد داده بودم اینا رو بهتون. بعد دیگه الان ببینید من اینجا یه دونه پایه دارم تا یه دونه سوراخ مونده تا کل پایه هم تموم شه. پس الان میام روی این یه دونه آخری هم 2 تا پایه کوتاه میبافم و کارم با دورگیری پایه هم تموم میشه. یعنی پایه هامو میزنم تموم میشه دیگه. البته این تعداد پایه هایی که میبافیم توی سوراخ ها بستگی به نخمون داره، نازکی و ضخیمی نخمون. اگه نازک باشه 3 تا احتمال داره بزنیم، چون این مکرمه تک سوزنه است. من 2 تا زدم، 2 تا کافی بود. بعد میام با یه پای شلال کارمو میبندم به سر رج، یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. این یه رج میخوام دور تا دور بافتم و ساده ببافم، یعنی رو همه پایه ها یه دونه پای کوتاه ببافم رو هر کدوم. پس این یه رج رو دور تا دور بافتم و ساده بافی میبافم، یعنی رو هر کدوم از این پایه هم یه دونه پای کوتاه باید ببافم. دور تا دور دمپاییمو میبافم و برمیگردم. بافتم یه رجم و دور تا دور دمپاییمو برگشتم. ببینید اینجا الان کارم تموم شده. با یه شلال کارمو بستم، یه زنجیره زدم و حالا میخوام بقیه زنجیره هامو بزنم و شروع کنم به بافت اصلی خود دمپایی. بافت خود روی دمپایی رو میخوام ببافم. ببینید من الان میخوام اینجا 23 تا زنجیره بزنم، چون توی اون یکی دمپاییمم برای شروع بافتم 23 تا زنجیره زدم. اما شما باید به شمارش من نگاه نکنید. احتمال داره شما واسه کسی که میخواید بافید 23 تا زنجیره براش خیلی کوچیک باشه یا خیلی بزرگ باشه. بعد شما میاید اگه قالب داشته باشید که با قالب اندازه میزنید. اگه طرف نزدیکتون باشه برای این شخصی که دارید میبافید، کنارتونه که به پاش اندازه بگیرید. من 23 تا پایه واسه من کار. ببینید به این شکل قالبو میذارید اگه طرف کنارتون نبود، نزدیکتون نبود، و به این صورت اندازه میکنید که وقتی این دمپایی رو میبافید زنجیراتون بیش از اندازه زیاد نباشه که گشاد باشه و پا از جلو درات بیرون و دمپایی تو پا وانسته. من الان 23 تا زنجیرمو زدم، برای من 23 تا کافی بوده. حالا از این ور میام دقیقاً روبرو اندازه میگیرم، دقیقاً روبروی همون نقطه‌ای که از اون ور زنجیرها رو شروع کردم. از این ور میام یه دونه با پای کوتاه بافتم و وصل میکنم به دیواره و یه دونه هم پایه شلال میزنم. پس با 2 تا پایه کارم رو وصل میکنم به این سمت از دیوارم و بعد کارم رو برمیگردونم. حالا ببینید من الان اینجا میخوام باز پایه کوتاه ببافم. پایه اول که هیچی، با شلال بستم. پایه دوم، از پایه دوم میخوام شروع کنم بباف. اول میام اندازه میزنم با اون یکی دمپاییم، ببینم یه موقع بالا پایین نباشه دمپاییام لنگه به لنگه بشه. ببین الان اندازه است. خب حالا میام چی میکنم؟ میام الان تک به تک توی این زنجیره هایی که بافتم توی هر کدوم میرم و یه دونه پای کوتاه میبافم. از زیر نمیرم نخ بگیرم، توی هر کدوم از زنجیره ها میرم و یه پای کوتاه میبافم. روشون نمیبافم، توشون میبافم. میرم توی زنجیره ها.
ببین اینجا قشنگ دوربین آوردم نزدیک، قشنگ متوجه شید. ببین من میرم توی زنجیره ها و پای کوتاه میبافم. پس به این صورت پای کوتاه ها تا انتهای رجم 23 تا پای کوتاه همو میبافم. الان بافتم 23 تا زنجیرم تموم شده. با 2 تا پای شلال میام کارمو به دیواره وصل میکنم به این شکل. ببین کارمو به دیواره وصل میکنم با 2 تا پای شلال به این صورت و حالا کارمو برمیگردونم پای اول رها و از پای دوم میرم تو پای کوتاه میبافم به این صورت. میخوام رفت و برگشت ببافم دیگه، کارمون ساده است، کار زیاد سختی نیست. بذارید حالا بهتون بگم باید چند رج ببافیم تا به این قسمت دومش برسیم. ما باید ببینید 13 رج باید ببافیم. پس ما 13 رج میبافیم تا برسیم به این بند دوم. پس میبافیم و برمیگردیم بقیه رو باز با هم دیگه ادامه میدیم. رفت و برگشت میبافیم دیگه. وقتی به دیوار رسیم با 2 تا پای شلال میبندیم و کارمون رو برمیگردیم پای اول رها و از پای دوم همینجوری ادامه میدیم تا 13 رج. بافتم 13 رجمو. ببین من 13 رج دقیقا بافتم الان. بسیار خوب. حالا الان میخوام اینجا زنجیره بزنم و بافتم و ادامه بدم. با 2 تا پای شلال کارمو به این سمت وصل کردم. الان میخوام زنجیره بزنم. ببینید این بافتو میخوام واسهتون انجام بدم. الان من میام اینجا 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 بسیار خوب 5 6 7 8 و 9. 9 تا زنجیرمو که زدم میام از اینجا میشمارم از دیواره. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دهمی. از پای دهم میرم تو و با یه پای کوتاه بافتمو میبندم به اینجا و پای دومم باز پای کوتاه میبافم و باز شروع میکنم به زنجیره زدن. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا زنجیره زدم. بسیار خوب. ببینید الان باز اینجا میشمارم 10 تا پای این وسط رها میکنم و از پای 11 هم میرم تو. درسته دیگه. 10 تا پای رها از پای 11 میرم تو و باز اینجا 2 تا پای کوتاه میبافم. 1 پایه، اینم 2 پایه و بعد میام باز 9 تا زنجیره میزنم و کارمو از اون سمتم وصل میکنم به دیواره با فاصله 2 تا پای شلال. 2 تا پایه. ببینید الان 9 تا زنجیرمو میزنم و میام بافتمو دقیقا اینجا ببینید با 2 تا فاصله 2 تا وصل میکنم به این صورت. اولین پایم و پایه بعدیش با 2 تا پای شلال کارم وصل کردم به دیواره این سمت.
حالا میام ببینید باز از دوباره میام الان اینجا روی این زنجیره ها میرم توی زنجیره ها و پای کوتاه میبافم. پای اول رها از پای دوم. ببینید دوربین این خورده آوردم نزدیک‌تر که قشنگ متوجه شید چی میکنم. بس میرم توی زنجیره ها و پای کوتاه میبافم. ببینید میرم توی زنجیره ها به این صورت. ببینید الان 9 تا زنجیره رو روش پای کوتاه بافتم، رسیدم به اون 2 تا پای کوتاه. رو اون 2 تا پای کوتاه هم باز پای کوتاه میبافم و بعد باز اون 10 تا زنجیره‌ای که ما بین بود رو اونا میرم و تو هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافم و باز از دوباره میرسم به اون 2 تا پایه میبافم و باز از دوباره رو زنجیره ها 9 تا پای کوتاه باید ببافم. الان باز رسیدم به دیواره، از این سمت میام باز با 2 تا پای شلال کارم میبندم به دیواره. بسیار خوب. بعد از اینکه بستم ببینید با 2 تا پای شلال کارم میبندم و کارم رو برمیگردونم. و باز از دوباره پای اول رها و از پای دوم میرم تو پای کوتاه میبافم. پس رجامون رفت و برگشته. الان بذارید بهتون بگم که باید این تیکش رو چند رجه بافیم. الان باید ما این تیکه رو 2 4 6 و 7 رجه بافیم. پس من الان 7 رجم رو بافتم و برگشتم. الان میخوام این تیکه آخرم بهتون بگم و دیگه کارمون تموم بشه با دمپاییمون. ببینید الان من اینجا اومدم 3 تا پای شلال زدم به دیواره و حالا 12 تا زنجیره میزنم و بافت آخرم هم انجام میدم. 12 تا زنجیرم رو که زدم ببینید دقیقا میام از همون جایی که اون 2 تا پایمو که بافتم اتصالی که انجام میدم دقیقا روبروی همونا دیگه همجوری حدسی و چشمی اندازه میزنم، دیگه نمیشمارم پایه‌ام. فکر کنم پایه‌ام درست داره. بعد باز میام 10 تا زنجیره میزنم و این ما بینم باز 10 تا پایه رها میکنم و باز 2 تا پایه کوتاه میبافم، یعنی با 2 تا پایه کوتاه وصل میکنم که بند کفشمو به این تنه دمپایی. اینجا هم 2 تا پایه میبافم و بعد برای اون سمتش هم باز 12 تا پای زنجیره میزنم و بافتم و از اون سمتم وصل میکنم به دیواره.
حالا الان باز میام دقیقا همون کارهایی که برای بافت تیکه دومش انجام دادم اینجا باز همون کار رو انجام میدم. من کلا تیکه آخر رو 8 رج بافتم، رفت و برگشت. پس 8 رج رو میبافم و برمیگردم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بسیار خوب، بافتیم، کارمون تموم شد. همونطور که گفتم من تیکه آخر رو بافتم و 8 رج بافتم و در آخرم 2 تا از این مارکای فلزی دوختی داشتم روی دمپاییام دوختم. البته اینا سلیقه، دوست داشتید میتونید اصلا ندوزید اینا رو. و دیگه حرفی نمیمونه. این بود آموزش این دفعهمون. امیدوارم که شما هم واسه دوستانتون ببافید و خوشتون بیاد. اگر این آموزشمون رو دوست داشتید حتما لایکمون کنید و کامنت بذارید واسمون. حتما هم عضو کانالمون بشید تا یه آموزش دیگه و یه کیف و کفش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.